موضوع بحث و عنوان سخن در رابطه با مسائل ازدواج و زمینه سازی و فرهنگ سازی، فراهم نمودن بستر تقوا و پاکیزگی برای قشر جوان. یک نکته را اینجا عرض کنم که باید به این حقیقت برسیم: آبادی خانواده، سربلندی خانواده، آبادی یک ملت و یک مردم طبقه جوانش است و برعکس بربادی ملت و جامعه هم قشر جوانش است. اگر جوان خانواده سالم بود، دلسوز بود، زحمتکش بود، مهربان بود، او خانواده روز به روز ترقی می کند، دستگیری می شود، سربلند می شود، با افتخار و با عزت زندگی می کند. ولی اگر خدا نخواسته جوان جامعه رنگ پریده بود، دنبال کارهای خلاف بود، از درونشان تکه تکه بود، غرق در گناه و شهوت پرستی و لذایذ بود، اون جامعه شکست خورده، اون جامعه تباه شده، اون خانواده برباد شده است. و این روز تمام رسانه‌های دنیا و عالم، برنامه‌ها، انجیوزها، دفاتر، فعالیت‌های اقتصادی، برنامه‌های ورزشی، سرگرمی، تفریحی، تمام را که آماده می‌کنند در خدمت نسل جوان جامعه قرار می‌گیرد. و حتما پشت سر تمام این برنامه‌ها یک هدف نهفته است تا دستش به غرور و عزت نفس جوان برسه. جوان مانند یک چشمه آب است. خوب توجه بکنید. جوان مانند یک چشمه آب است. اگر در پی یک چشمه آب باشد، این آب را اگر خوب هدایت کردی، آب را پی درخت رساندی، ثمر و میوه شیرین نصیبت خواهد شد. اگر این آب را به کشت زراعت هدایت کردی، گندم و برنج و حاصل با برکت زمین، صلوات عنایت فرمایید. نصیب شما خواهد شد. از این آب برای نوشیدنی استفاده کنید، برای صحت و سلامتی شما مفید خواهد بود. ولی اگر این آب را به سمت باغ هدایت نکردی، آب را به کشت زراعت نرساندی، آب را برای نوشیدنی مصرف نکردی، این آب به هر سمت و سوی که جریان پیدا کند تخریب خواهد کرد. پی دیوار مردم را، پی سنگ دیوار را خراب میکنه، پی کشت زراعت را پیش کردن میبره. همین آبی که وسیله زندگی و مایه حیات است میشود وسیله تخریب و تباهی. این مثال قشنگی است. افکار یک جوان مانند اون آب زلال پاکه. هر چه بخواهی در ذهن جوانها کشت کنی، تزریق کنی، بنویسی، همان حاصل را برای تو خواهد داد. بنابراین میفرمایند خیلی توجه مراقبت داشته باشید. نسل جوان شما که نیروی شما، بازوی شما، مایه قدرت و استقامت شماست، ضایع نشود و از دست شما برده نشود. یکی از بحث هایی که من در این جمع دارم که اکثرا برادران جوان و خواهران دینی ما در این مجلس شرکت میکنند، در رابطه با استحکام خانواده، در رابطه با پاکیزگی خانه و اهمیت دادن به فامیل و خانواده. برای همین است که جوانهای ما سرگردان نباشه. جوانهای ما از دختر و پسر محتاج محبت دیگران
نباشد. ما در رابطه با استحکام خانواده داریم. جوان به غذا نیاز دارد، جوان به لباس نیاز دارد، جوان به آرامش ذهنی و فکری نیاز دارد، جوان به محبت هم نیاز دارد. اکثر از دختران جوان که به دام جوانهای بلهوس و اجنبی میفته، از آغوش خانواده فرار میکنن، دردش اینجاست، در بین خانه محبت نمیبینن. پدر و مادر جوانش را درک نمیکنن. از نظر فکری و ذهنی صدها سال فاصله است بین این پدر رستفید و این جوانی که در اصل مدرن زندگی میکنه. ما باید آسیب شناسی بکنیم. ما باید درد جامعه خود را بشناسیم که امروز تمام دستهای خارجی کار میکند تا جوانهای شیعه را از دامن عقاید، از دامن مذهب، از دامن خانواده، از دامن قرآن دور میکند و هرچه در دل خودشان بود در ذهن جوانان ما تصدیق بکنه. صلوات محمد. دین مقدس اسلام دین فطرت ها، مطابق با فطرت بشر. تمام قوانین دین اسلام، تمام حلال و حرام هایی که در دین اسلام بیان شده است مطابق خواسته های درونی و نیاز عاطفی و روحی بشر برابر و تضمین شده است. و طور مثال من یک مثال عرض میکنم تا جوانان ما، پدران ما این مسئله فطرت را بفهمند. انسان به ذات خودش، انسان به ذات زیبایی طلب، در هر دین باشه، در هر مذهب باشه، در هر قوم باشه، در هر کشور باشه، انسان از زیبایی ها لذت میبره. زیبا پسندی در فطرت بشر قرار داره. یک بوتگل زیبا در بین هر قوم و هر مسلکی که باشه مردم رو دوست داره. این زیبا پسندی در فطرت بشره، در وجود بشره. خدا شناسی، خدا جویی، خدا طلبی اینم در فطرت بشره. بشر رو خدا آفریده. حالا بعضی ها که به جوانی میرسن خالق حقیقیش رو درک میکنن، به سوی خدا حرکت میکنن، خدایی زندگی میکنن و آخرش هم به خدا میرسن. ولی یک عده دستخوش انحراف، تبلیغات تحت تأثیر امیال شهوانی و غرایز شهوانی قرار میگیره، تحت تأثیر رفیقای بد قرار میگیره، تحت تأثیر تبلیغات بیگانه قرار میگیره، از دامن قرآن و از دامن دین بیگانه میشود و بیراه میرود. تا کجا؟ تا کجا؟ آیا اونی که از دامن دین و مذهب فرار کرد، آیا اونی که عقیده و مرگ و مردن نداشت نمیمیرد؟ این که میگن تا کجا معنیش اینه؟ تا کجا از خدا فرار میکنی؟ تا کجا از خدا رو میگردانی؟ تا کی سر تسلیم در برابر عظمت خدا خم نمیکنی؟ تا کی وجودت به این نیرو و قدرت و شهوت مسلح و آماده است؟ تا کی میخوای شهوت رانی کنی؟ چند سال؟ آخرش چی؟ انا لله و انا الیه راجعون. شهوت پرست هم باشه میمیره، دنیا پرست هم باشه میمیره، ظالم هم باشه میمیره، آدم مؤمن هم باشه میمیره، کافر هم میمیره. اون طبیبایی که صدها مریض لاعلاج دردش علاج میکنه خودش هم میمیره. یعنی آخرش چی؟ قرآن میگه انا لله. آخر برگشت و بازگشت بازم برمیگردی به سمت خدا. پس آدم چرا فراری باشه؟ من شبای پیش عرض کردم ما در مقابل عظمت خدا مانند اون کودکی که تازه پای در آورده هر قدر از آغوش مادر دورتر برود
برگرده در دامن مادر، میبینی به راحتی میرسه، محبت برش میرسه، دست نوازش به سرش کشیده میشه، روزی برش تأمین میشه، آب و غذایش آماده میشه. این مثال ما انسان هاست. هر که فرارم میکنی آخرش برگشتن به سوی خداست. در این شبهایی که بحث محرمه و عاشورا میشود، بحث حر میاد، بحث آقا ابوالفضل میاد، آخرش برمیگردیم به همین سر همین نقطه که حضرت زینب در کوفه فرمود ما رأیت لیلا جمیلا، ما زیبایی دیدیم. اول زندگانی جوانان ما با سعادت و عبادت و خوشبختی آغاز شد، پایان زندگیشم به شهادت تمام شد، با عزت رفتن. بال شراب کشته نشدن، بال تمار کشته نشدن، بال دوزی کشته نشدن، بال کار حرام کشته نشدن. این گونه زیستن و این گونه رفتن برای بشر سعادت. سلامت من بفرمایید. حالا فطرت بشر پاکیزگی را دوست داره. خداوند متعال در این آیه شریفه از قرآن کریم حواس و جمع بگید، نتیجه بحث بیان کنم. خداوند می‌فرماید و من آیاته، از علامت‌های خدا در یک بیابانی، یک سرک دور و دراز راه برید، تابلوهای هدایت و راهنمایی نوشته شده، سمت راست، سمت چپ، مسیر کجا میره، این راهنمایی میکنه. این میگن علامت راه، علامت ترافیکی. از علامت‌های هدایت خدا، از علامت‌های محبت خدا، از علامت‌های راهنمایی خدا، یکیش این است که خدا به شما محبت کرد. ان خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیها، برای شما همسرانی از جنس بشر خلق کرده. خود دقت بکنید، این معنی محبت خداست. انسان حواست باشه، انسان اگر جاهل شد، انحراف پیدا کرد، یعنی چی؟ شما چند سال پیش در رسانه ها و فیسبوک و امثال اون شنیدید هندوستان یک زن هندوستانی با سگ ازدواج کرده بود. شنیدید؟ آیا تمام آرزو و آرمان بشر فقط همین مسئله شهوترانیه؟ نه. آیا اون حیوان ارزش انسانیتی آدم را درک میکنه؟ آیا اون انسان ارزش عاطفه و محبت این انسان را تأمین میکنه؟ آیا اون جایگاه و مقام انسانیتی آدم را میدانه؟ نه. پس اینه که انسان وقتی این انحراف از خدا پیدا کرد، این گونه در لجنزار، در چاه جهالت غرق میشه. خدا در قرآن میفرماید بشر، من همسران شما را، اگر مردی از زن، اگر زنی از مرد، از جنس بشر قرار دادم تا تو رو درک میکنه، تا احترام و حرمت انسانی تو را بشناسه. شما به این پدران و مادران خویش نگاه کنید. این پدر و مادر یک عمر با چه صمیمیت زندگی کردن، با چه عشق و محبت زندگی کردن، جان می‌دادن برای همدیگر، در تمام دردها و رنج‌های زندگی به پای همدیگر نشستن و سوختن. قرآن این میگن که من از نفس شما، از جنس شما بشر برای شما آفریدم تا در کنارش به آرامش برسید. این همسران شما مایه رنج و اضطراب برای شما نباشه، مایه آرامش و آسایش شما باشه. بعد از این چی که من دیشب عرض کردم، زمینه شهوترانی در کشورهای غیر اسلامی زیادتر ظاهره. هر جوانی دلاری در جیب داشته باشد می‌تواند هر نوع شهوترانی میکنه، شراب و کباب داشته باشه، ولی از همان لحظه که آتش شهوت خاموش شد، از همان دقیقه بعدش چی؟ از همان دقیقه فکر کنید دو تا جوان کنار هم دیگر بودن،
شهوترانی کردن، آتش شهوت خاموش شد، از اتاق بیرون شد، 5 قدم راه رفت، آکسیدن شد، یک از اینا زخمی شد. کی به فریادش برسه؟ آیا اون دختری که در کنارش بوده آمده براش خرج میکنه؟ آمده تیمارداری میکنه؟ ولی تو یا در برنامه زیبای انسان اسلامی ببینید خدا نکنه پدر خانواده مشکل براش پیش بیاد، همسرش، عروسش، دخترش، اولادش اولین کسانی که دور به سرش رو میگیرن. مسئله تنها مسئله شهوت نیست. و این خاطر من به این برادران عزیزم میگم رفیق داشته باش، ولی برایش حد و مرز قرار بده. با دوستانت رابطه داشته باش، ولی این رفیقا رابطه تو رو پدرت رو کمرنگ نکنه. چرا؟ اگر مشکل سر این جوان آمد، پایش در خانه و کچری و عدالت و بیمارستان کشیده شد، اولین کسی که با پای جان خودش را در کنار این جوان میرسانه پدر است، برادر است، مادر خانواده. او زمان میبینی که رفیقای بازاریت فقط تا زمان خوشگذرانی و خورد و بود کنارت بودن. پس این خانواده و جعل بینکم مودة و رحمه. گفتم در اشبازی ها و هوسرانی هایی که در کشورهای غیر اسلامی شهوت آرام میشه، ولی عزت نفس نیست. نه او زن به این مرد احترام میکنه، نه این مرد به او زن احترام میکنه. هفته بعد او زن مال دیگریه، این مرد در کنار دیگریه. ولی در این آیه که قرآن میفرماید تا آخر نفس این زن و شوهر در کنار هم ایستادن، در غمها، در سختیها، در مریضی، در مشکلات به پای همدیگر ایستادن و دارن زندگیش رو پیش ببرن. و جعل بینکم مودة و رحمه. این خدا میفرماید من بین شما مودت، محبت، صمیمیت، اخلاص، اعتبار. این جمله خیلی مهمه. این نکته آخر گوش بدید. اعتبار، تداوم زندگی بر پایه اعتبار استواره. اون شهوترانی هایی که در گرم می شود، اون زن و شوهری که از همان لحظه شوق شهوتش فروکش می شود، دیگه به سر همدیگر هیچ گونه اعتمادی ندارند. ولی جوانهای ما 10 سال در مسافرت، خانم جوانش آبروی او را حفظ میکنه، عزتش را حفظ میکنه، مال و خانهش را حفظ میکنه، آبرو شرافتش را حفظ میکنه، با تمام تحقیر و زخم زبانها میسازد، به نام شوهرش می‌نشینه. اسلام میگه این زندگیه، بهش اعتماد هست. امروز دست خارج دیدن، من عرض کردم دیشب، شاید در کشورهای غرب ببینید هر جوان اتاقش جدا، ایسی آماده، اینترنت آماده، تخت خواب آماده، همه چیز آماده، ولی یک چیز در زندگیش کمه. اون نورانیت فامیل و خانواده است. دختر با خود تنهایه، بچه‌های خود تنهایه. بیا در مکتب اسلام در زیر یک پانکر پدر نشسته، مادر نشسته، نواسه نشسته، بچه های خردسال نشسته، این در بغل او، این از اون محبت میبینه، او از اون احترام میبینه. یک زندگیه که این زندگی و کرولها خریده نمیشه. کدام زندگی برای که من عرض کردم مطابق فطرت بشر دین اسلام. این زندگی فطریه. بشر مانند روباه و شمال نیست در بار سنگرها زندگی کنه. عزیز دل من، بشر در کنار بشر زندگی میکنه. دین اسلام این درس به ما میده. بعد از شهادت امام حسین، حضرت رباب در گرمی نشسته بود. خانم آمد منزل حضرت زینب، این خانم شادرسیاه در آفتابه. گفت بیبی جان خانم کیه؟ بیبی اشاره کرد آرام، بلند حرف نزن. یعنی زخم باز،
نکن. گفت آدم دیوانه باشه که در چنین آفتاب بنشینه. رخش رو برگردان گفت بله هم که دیوانه حسین باشه این چنینه. من شوهرم در آفتاب سوزان کربلا ماند، من او داغ را فراموش نکردم. من شریک حسینم، من شریک غمهای حسینم. سایه و آب سخت بر من حرامه. اینو میگن اعتبار، اینو میگن صداقت در زندگی. زندگی که قرآن برای ما و شما میفرماید این فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. اگر اهل بصیرت، اهل تفکر باشید، این آیات خدا شما را به تفکر میندازه. خدا چه صمیمیت و محبتی برای شما ایجاد کرده. من دیشب عرض کردم در کشورهای غیر اسلامی حاصل شهوترانی ها کودکان بی سرپرست بین سطح اشغال و گوشه های باغ و بیمارستانه. ولی در خانه های من و تو وقتی کودک پیدا می شود جایز در زمین نداره، روی دست خانواده در آغوش خانواده پرورش پیدا میکنه. هر کدام شما جوانی که این روز به جوانی رسیدی، وقتی به دنیا آمدی، پدر و مادر مانند خدا در کنار شما ایستاده، شما رو با محبت بزرگ کرده. او در لجنزار گوشه های پارک معلوم نیست شیر انسان میخوره یا حیوان. تو جوانی که در خانه مسلمان پیدا شدی، سوال کنید اکثرا از مادرانتان وقتی صدای گریه بچه‌ش رو میشنید، اول میرفت وضو میگرفت، بسم الله الرحمن الرحیم میخوان، میآمد بچه‌ش رو در بغل میگرفت شیر میداد. حالا این زندگی رو ببین، با اون زندگی مقایسه کن. خودشون که در لجنزار معصیت غرق شد کوشش میکنن رسم و رواجهای خطرناک نصیب جوانان ما بکنن تا این جوانها دستش از دامن خانواده کوتاه بشه. برنامه های بریزن اولاد سایه پدر و مادر فرامی باشه. خیلی درد دلها زیاده که من چون شب هفتم سرور عزیز ما مداح اهل بیت نوحخان اهل بیت کربلای پاره حفیظ گوهری حضور پیدا کردن به این جوانان، تشنه ماتمداری و سینه‌زنی من دیگه عرایزم رو اینجا پایان میبرم. برای پریشانی مسافر، برای حل